سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم قصد دارم چند نماد رو از بین کامنت های شما عزیزان انتخاب کنم و تحلیل کنم. 163 تا کامنت زحمت کشیدید و روی ویدیویی که من دیشب براتون گذاشتم، فکر میکنم ساعت 4 و 5 صبح هم بود، یعنی خیلی هم هنوز ازش نگذشته، ولی شما زحمت کشیدید و برای من کامنت گذاشتین که خیلی ممنونتون هستم. زیر این تحلیل وسینا قشیر عرض کنم خدمتتون که بریم ببینیم دوستان چی گذاشتن و چه کامنت هایی هست و چه تحلیل هایی را با هم خواهیم داشت. آقای سعید گفتن که ممنون بابت این همه وقتی که برای آموزش ما صرف میکنید، که خواهش میکنم آقای سعید. ممنون از شما که ما رو پیگیر دنبال هستید. آقای علیرضا باقری، خیلی ما هستین، فوق‌العاده آموزش میدین، دعاگوتون هستیم، خیلی متشکر. التماس دعا داریم همیشه ازتون. خیلی ممنونم آقای علیرضا. فراز جه، ممنون استاد، مثل همیشه عالی. خواهش میکنم. آقای احسان، بازیشون هم تشکر کردن، خدا قوت گفتن، خیلی متشکر و واقعا ازتون تشکر میکنم. آقای سجاد نعمتی، قشازر رو از ما خواستن که چشم یکی از دمات هامو همین خواهد بود. یه بار دیگه هم دوباره خواستن. خب هم یه بار که درخواست کنین میبینیم آقای نعمتی، ولی چشم حتما براتون این کار امروز انجام خواهیم داد. آیدی لوتینی لوتی که برای ما قلب فرستادن، خیلی متشکرم از ایشون. آقای حسن مرادیان هم مثل همیشه عالی، که ایشون هم لطف دارن. آقای نعمتی ببینید چند بار از ما خواستن قشازه رو. چشم آقای نعمتی، انشاءالله حتما تحلیلش خواهیم کرد. علیار، انشاءالله توفیقات شما روز افزون باشه و بابت تحلیل های بی مزد و منت شما سپاسگزاریم. خواهش میکنم، خیلی لطف دارید آقای علیار. و بقیه دوستان که میبینید اینجا پیام های محبت آمیزی رو برای ما نوشتن. آقای امیر قصف ها را خواستن و گفتن آیا هنوز رشدش ادامه داره، که چشم، اینم یکی از منتخبین ما هستش امروز که براتون تحلیل خواهیم کرد. دوست دیگه آقای امین گفتن نظرتون رو در مورد قمرو بفرمایید. خب قمرو ما قبلا دوست ما تحلیل کردیم، زمان خریدش هم تقریبا یک ماه یه مانیم پیش بود که گفتیم. خب دوستان خیلی زیادی هم استفاده کردن، حالا برخی قبل از مجمعش وارد شده خارج کردن و سودی بردن که اون یه بخش خوبی سود بود، یه بخش هم رفتن مجمع اومدن و افزایش سرمایه گرفتن. البته هنوز افزایش سرمایه ها به پورتفو اضافه نشده، ولی ثبت شرکت ها ثبت بشه اونم اضافه خواهد شد و اون دوستان هم سود بردن. از زمانی که من اعلام کردم تا الان هر که نگه داشته باشه بودن 30-35% تو یک ماه توسه تو قمرو سود ببره. و خب حالا دیگه تصمیم با خودتون، حتی نصفش الان بیشتر نمیتونید بفروشید، یعنی اون فقط اون قمرو اولیتون رو میتونید بفروشید، اون نصفه افزایش سرمایه هنوز اضافه نشده. آقای مهدی خزایی، لطفاً سهم تبرک رو بررسی کنید. چشم، این را هم امروز براتون انجام خواهیم داد. ابول شاملو، ممنون از تحلیل های عادی و صدای گرم شما، خواهش میکنم، خیلی لطف دارید. آقای رضا و بانک رو از ما خواستن که چشم، آقای رضا رو هم تحلیل خواهیم کرد. باز آقای رضا، ایشون آقای رضا ای اف بودن، ایشون آقای رضا دودی، سامان رو از ما خواستن، سامان گستر رو، که ایشون رو هم تحلیل خواهیم کرد. باز آقای جواد هم از ما قصصفار رو خواستن که چشم، اونم جزو تحلیل ها ما هست و فکر میکنم این پنجتا امروز برای تحلیل مناسب و کافی باشن. آقای وهاب از ما گفتن که ما هم خیلی شما را دوست داریم، این که حافظ دیگه ما را داره عصبی میکنه، نظر چیه؟ خب دیگه متاسفانه تا اومد آقای وهاب حرکتش رو شروع بکنه، خورد به این بحث قیمت دلار رو دیگه، نه تنها که حافظ 80-90% سهام ها، حتی امروز با این دم فولاد هم 5% منفی خورد
80-90 درصد سهام ها در هر حال ریزش داشتن. حالا یه سری سهام های مثبت بودن ولی خب تعداد خیلی کمه نسبت به اونایی که اومدن پایین، و خب این شاخص هم که منفی بوده. و یه ویدیو رو صحبت کردم راجع بحث هیجانی که الان در بازار به وجود اومده. در هر حال شما دو تا استراتژی میتونید داشته باشید، یا اینکه که حافظ را نگه داری تا این بحران تمام بشه، یا اینکه الان که بقیه نمادها هم منفی خوردن اومدن پایین، همه منفی در منفیه، در منفی ها تعویض کنی، حالا مثلا نصفش رو تعویض کنی، یک سومش رو تعویض کنی با یه نماد دیگه که الان چند تا منفی خورده، و خب یه قسمتی هم شانست رو روی اون امتحان کنی. حالا دو تا راهکار هستش که در حال تصمیمش با شماست، ولی خب فعلا این منفیایی که الان خورده جزء برنامه نبودن، چون حرکتش شروع کرده بود، خوبم شروع کرده بود، بعد از اون اصلاح زمانیه چند روزی هم خب همش صفحه خرید و مثبت بود که این اتفاق برای دلار افتاد و دیگه نمیشه کاری انجام داد. آقای محسن گفتن نوری را تحلیل کنید، که خب نوری را هم چند روز پیش تحلیل کردیم و نوری هم همین، نوری هم حرکت خوبی شروع کرده بود که الان خورد به این طوفان دلاری، که باید مقداری صبر کنیم تا این فروکش بکنه ببینیم چه اتفاق میفته. آیدی گوری لنگوری گفتن که امروز فولاد منفیه، منم قچار خریدم، لطفا یک تحلیل کوچولو بکنین. ولی فولاد رو چش زدن دیگه، داره اصلاح میکنه دیگه، حالا من نمیدونم چشم زنی هستش توی بورس یا چیز دیگه ای. ولی خب فولاد هم خیلی مورد حمایت دولت قرار گرفت و یکی از سهام‌های دارا سوم هستش، احتمال داره هر لحظه هم برگرده، حالا چون که حمایت دولتی ها داره، نه حمایت نموداری منظورم نیستش، ولی روی حمایت‌های دولتی احتمال برگشتش بالاخره وجود داره. خیلی خب، ببخشید که دیگه نمیتونیم بقیه کامنت ها رو بخونیم، کامنت ها خب خیلی زیاد هستن اینجا و من واقعا شرمنده که نمیتونیم توی برنامه به همه اینها جواب بدیم. فکر کنم هر اگه من بخوام به همه کامنت ها جواب بدیم، فقط باید یه برنامه یکی دو ساعته برای کامنت های هر ویدیو درست بکنیم. در حال باز هم ممنونم که کامنت میذارید، همه رو من میخونم، لایک میکنم و تا اونجایی که بتونم پاسخگو هستم. و امروز هم 5 نماد رو انتخاب کردیم برای تحلیل از بین همین کامنت هایی که شما عزیزان گذاشتید. خب قصصفا یا قند اصفهان رو دو نفر از ما خواسته بودن که اینجا میبینیم. قبلا هم یه بار دقیقا توی این نقطه این قصصفا رو برای شما تحلیل کردیم، یعنی تاریخ 15/4 گفتیم که خب توی این کانال حرکتش رو انجام خواهد داد، بالا پایین میره به نظر ما، چون که یه حرکت شارپی خوبی داشته، حالا احتمال داره که یه اصلاح زمانی کانالی داشته باشه. خب اولین حرکتش رو اومد بالا اتفاقا، ولی کمتر از اون حدی که ما پیش بینی کرده بودیم، یعنی تا سقف کانال رو نرفت و بعد برگشت پایین، اومد پایین، اومد به کف کانال، ولی تا کفش رو درست اومد به کف کانال رسید و الان حرکت بعدی خودش رو شروع کرده، که اون موقع اینا موج 5 در نظر گرفته بودیم، A B C، اینا موج 1 در نظر گرفته بودیم، پس این میشه 2 و این میشه 3. موج 3 الان از کانال رفته بیرون و فعلا هم صف خوبی داره با 1,300,000 تا صف، روی یک سهمی که حجم مبناش 279,000 صف خوبی محسوب میشه، 5 برابر حجم مبناش صف داره. روی نمودار RSI هم فعلا رو هم افتاده و نشان از یه حرکت خوبی داره نشون میده. بیایم روی نمودار مومنت. امروز ما این نمودار رو معرفی کردیم و کاربردش رو هم گفتیم، مومنتوم، گفتیم آقا روی این نمودار مومنتیوم یا مومنتوم یا مومنت، حالا همه اینا رو میگن، چه کاربردی داره و برید اون رو ببینید. فعلا روی مومنت داره نشونه همون حرکت شارپیه رو به ما میده. یادتون باشه تو درسی که امروز دادیم گفتیم اگر مومنت یه حرکتی رو شارپی شروع کرد و از صفر، یعنی اینجا صفرشه دیگه، ببینید از صفر یعنی از یه خط اومد بالاتر، خط صفر رو همینجا براتون بکشم که باز دقیقا ببینید این خط صفر،
الان قرمزش کردم که مشخص بشه این خط صفر مومنتم است. چی شد رفت جدی؟ آها خب گفتیم که اگر این از خط صفر هر زمانی اومد بالا میتونه حرکت شارپی باشه. نگاه بکنید یه بار اینجا این اتفاق افتاده و وقتی که البته حرکت از اینجا شروع شده با ولی خب اینجا فقط سیگنال خرید بوده و احتمال داشته که برگرده، حتی یه مومنت یه جا هم گفته که این برمیگرده ولی خب بعدش گفته نمیره بالا در حد یه روز که بوده، ولی از اینجا هر کس که میتونسته اینو خرید بکنه نوید یه حرکت شارپی بوده که خب این اتفاق افتاده و اینجا که سر مومنت برگشته پایین شما نگاه بکنین اینجا فرصت خروج بوده، یعنی اینجا شاید کسی نمیتونسته بفروشه چون یک بار اومده منفی 5 شده مشخصه، ولی ببینید فردا پس فرداش فرصت خروج داده، یعنی دو سه روز فرصت خروج داده و بعد افتاده تو اما اصلاح زمانیه، یعنی هر کسی که اینجا خروج میکرده درست بوده. پس الانه نتیجه که ما میتونیم بگیریم دوست عزیز این هستش که شما بایستی به نمودار مومنت نگاه بکنی. هر موقع این نمودار مومنت اینجوری شد و اومد پایین، حالا من نمیدونم این موقع کجاست، اینجاست اینجاست اینجاست، مثل این شد اینجوری برگشت پایین، موقع خروج شما از این سهمه، فرداش بفروشش دیگه. فعلا که مومنت ما سیگنال خروج نمیده، صف خوبی هستش، رو موج سوم داریم حرکت میکنیم و از خودم خدمت تو RSI هم که فعلا خوبه. پس تا زمانی که مومنت خروج نداده شما میتونی با این سهم حرکت خودت را به نظر من ادامه بدی و مشکلی وجود نخواهد. سهم بعدی که دوستان خواسته بودن تبرک هستش که باز تبرک را نگاه میکنیم ببینیم به چه صورتیه. تبرک الان سطح حمایت هایی که داره، اینو بزرگتر کنم که بهترتون ببینیم، البته تبرک نگاه بکنید یه حرکتی ها اومده شروع بکنه، حتی رو مومنتش هم نگاه کنیم، مومنتش هم جای خوبی بوده وقتی که این حرکت را استارت زده، بالای صفرم بوده، یعنی میتونست نوید یک حرکت شارپی باشه، ولی در طوفان دلاری این دو سه روزه برگشته و مومنت هم برگشته پایین، RSI هم که خب سمت پایین هستش و خب دیگه فعلا گرفتار طوفان دلاری شده دیگه. حالا یا باید صبر کنید هیجانه بخوابه بعد ببینیم نمودارا چی میشه، یا اینکه خب دیگه خروج بکنید هر جور صلاح میدونید. البته این صحبت هایی که ما میکنیم همیشه من گفتم نظر شخصیه، 70% میتونه درست باشه و خب نتیجه گیری این که شما با از خودتون تصمیم بگیرید بر اساس صحبت های من، خرید و فروشی لطفا انجام ندهید، چون دیدم بعضی هم این کامنت مثلا شما گفتید اینا بخرید شما گفتید بفروش، نه من فقط دارم نظرمو میگم، میگم نمودارها الان اینجوری دارن به ما نشون میدن، این نمودارها همه چیز نمیتونن باشن، هیجان بازار بالاخره تاثیرگذار هستش، اتفاقاتی که در بازار میفته، اطلاعیه هایی که سهام ها میدن و خیلی مسائل مختلف میتونه تاثیرگذار باشه در تغییر این نمودارها. حتی در هر حال الان اینجوری هستش که اولین حمایت خودش رو هم تقریبا امروز از دست داده و با یه صف فروش 2 میلیونی مشخصه که احتمال داره فردا هم باز بیاد پایین‌تر. حمایت قوی داره روی 3155 تومن اینجا. به نظر من اگه میخواید خرید داشته باشین تبرک را رو 3155 تومن نگاه کنید ببینید چه اتفاقی رو بقیه نمودارها افتاده. فعلا که مومنت داره میاد پایین، RSI داره میاد پایین، صف فروشی هستش و خب حمایتش هم که اولین حمایت رو از دست داد. بعدی رو با هم ببینیم قشازر یا پگاه آذربایجان هستش که خب پگاه آذربایجان هم ببینید همینجور این هم 25.4 حرکت خودش رو انجام داد و سیگنال خرید صادر شده که میبینین چند روزی آمده بالا و خب دوباره در طوفان دلاری هیجان، بهتر بگیم طوفان هیجان دلاری مواجه شده و دو سه روز داره میاد پایین، ولی هنوز مومنت سیگنال خروج نداده،
RSI خیلی جالب نیست. حالا اگر این سهم ها داریدش، به نظر من فعلا صبر کنید در فروشش، خیلی هم عجله نکنید چون صفش هم خیلی سنگین نیست، میتونه برگرده. به نظر من میتونه برگرده، یکی از دلایلش هم این هستش خب دیگه خیلی هم دیگه کف کانال قرار گرفته مشخصا. اگر که ما بیایم حالا کانالش رو این دوتای قبلی بکشیم اینجوری میشه. الان خب تقریبا اینطوری میتونه بشه دیگه، فعلا یه همچین کانالی هستش و تقریبا میشه گفتش کف همین کانال قرار گرفته با این چهار تا کفی که ما داریم، تقریبا 2 3 4، حالا اینم فکر کنیم اینجا خورده، کانال تقریبا اینجوریه کفش الان. شاید حالا باز یه ذره دیگه بیاد پایین تر، ولی حالا اگه دارید به نظر من سهامداری بکنید روی این سهم. بله ببینید کانال خیلی کف کانالی هستش، ولی خب فعلا شرایط خوبی نیست برای بورس، تا اینکه حالا ببینیم هفته دیگه چی میشه، دلار تثبیت میشه نمیشه. معمولا باید دلار تثبیت بشه دوستان، حالا هر قیمتی میخواد بشه، اصلا بشه 10 تومن، بشه 10 تومن، ولی ثابت بشه قیمتش. این که الان دلار قیمتش بالا پایین میشه، در حال پیش بینی های ما رو تا یه حدی به هم میریزه. الان مثلا دیروز میگن مثلا اینکه تو 20 تومن هم رسیده بود، امروز مثلا ظهریه من دیدم مثلا 1 اینا 21 خورده یارا داشت از اینکه 22 تومن میرسید. الان نمیدونم از چه خبر شده، الان من ساعت 8 بعد از ظهر دارم ویدیو برای شما ضبط میکنم، ولی خب دیگه اصلا فرصت نکردم که بخوام برم ببینم که اون چه اتفاقی براش افتاده. ولی خب پنجشنبه و جمعه رو داریم، شنبه رو داریم، شاید هفته دیگه بیاد بالا، دلار معلوم نیست قیمتش و بعدا این سهام ها خیلی زود برگردن. دوست عزیزی و بانک رو از ما خواسته بودن. خب ببینید الان و بانک جالبه، و بانک جالبه، جالبیش کجاست؟ اینجاست که ببینید الان مومنت اینجا نوید حرکت شارپیه به ما داده، اتفاقا تو 2 3 روز بحران ارزی هم و بانک خوب اومده بالا. امروز هم وضعیتش خوب بوده، یعنی 38 میلیون صفحه خرید بوده. RSI هم وضعیتش خوبه، حجم خرید هم حجم خرید خیلی خوبی هستش، ولی الان مومنت سیگنال خروج به ما داده، در حالی که نگاه کنید همه چیز به نفع سهمه، فقط نمودار مومنت برعکسه. حالا این گونه مواقع واقعا تصمیم گیری سخت و خیلی باید احتیاط کنید و مراقبت کنید. یعنی حالا شنبه شما باید این را نگاه کنید بیشتر و این را نگاه کنید، شاید دوره شنبه سرش این دوره برگشت بالا و برعکس شد و حرکت شارپی خودش را ادامه داد. شاید هم نه، این سرش بر نگشت بالا و این صف شروع شد کم شدن. الان این صف خوبیه، 38 میلیون امروز، ولی باید دید آیا شنبه این صف ادامه خواهد داشت یا نه. نسبت به حجم مبنای 4 میلیون نکنی الان 38 میلیون این چیزو 10 برابر حجم مبنا صف داشت. ولی از اون برم نگاه کنین 220 میلیون هم امروز رد و بدل شد. حالا این هم باید دید حقوقی رد و بدل کرده یا حقیقی، این هم یه نگاهی بکنید خودتون توی سایت بورس، که این قضیه هم میتونه قضیه مهمی باشه. احتمال داره که بالاخره اینجا سهم خالی کرده باشه، حقوقی دیده صف خوبی هستش و وقتی این کار انجام داده باشه احتمال داره که شنبه این صف کم شده صف نباشه و این قضیه هم یه مقدار خطرناک میکنه کار را. این سر برگشت سر مومنت الان و بانک رو یه مقداری بالاخره تحت احتیاط میبره. حالا من نمیگم شما اینو بفروشید، فقط میگم احتیاط کنید روش، ببینید که شنبه چه اتفاقی خواهد افتاد. حالا اگه میخواین بخرید همینجور تحت احتیاط بخرید، میخواین بفروشین تحت احتیاط باشید، به نمودارها توجه کنید، به صفحات توجه کنید و خیلی روش دقت داشته باشید. سهم بعدی سرمایه گذاری سامانگستر اصفهان هستش. امروز دوتا اصفهانی، دوتا همشهری مامونا تحلیل کردیم، قند اصفهان و سامانگستر اصفهان. خیلی
ببینیم سامان گستر چه اتفاقی براش افتاده توی این دوران. از 18-10 که حرکت خودش رو انجام داده، بعد اصلاح از قیمت 858 تومن تا 1800 تومن اومده، بعد اومده 1400 تومن که خب طبیعی اومده بالا تا اینجا، بعد مجددا تو 2100 اومده. ببینید حرکتاش خیلی خوبه، یعنی دندونه های خیلی خوب و مشخصیه، دندونه ها کوچیک هم نیست، یعنی در قشنگ میشه تشخیص داد اینجا نقاط وروده و اینجا هم نقاط خروج. یعنی نگاه کنی هم رو آرسایا درسته، هم رو مومنتا درسته، هم اینجا آرسای داره ورود میده، مومنت هم داره ورود میده، اینجا مومنت خروج میده، آرسای خروج میده. مجددا نگاه کنی هم اتفاق افتاده، آرسای ورود داده، مومنتم بله اینجا ورود داده، دور قبلش ورود داده، از اینجا ورود داده. خب بعدش هم که دیگه از اینجا اومده بالا، شارپ نشون داده مومنت، که خب این اتفاق هم افتاده و خیلی شارپی اومده سهم بالا. البته به اینجا هم توجه کنی یه لحظه هم اینجوری بر میگرده، ولی خب شارپ ادامه داره، بعد دوباره سر مومنت اومده بالا. یخ مثلا آدم اینجا میفروشه دیگه، بعد نمیتونه اینجا بخره دیگه. حالا این هم باید مد نظر قرار بدید، یعنی بالاخره یه وقتایی این اتفاقات هم میفته. مجددا اینجا اومده بالا و خب حرکت خیلی خوبی، یعنی این دیگه خیلی شارپ خوبی نوید میداده که همین اتفاق هم افتاده و با یه شارپ خیلی خوب بالا اومده. الان اینجا مومنت خروج رو داده، RSI هم خروج رو داده و بعد هم میبینید که سهم اومده پایین. هنوز هم هیچ کدومشون سیگنال ورود ندادن. سطح حمایتاش هم با هم دیگه ببینیم. البته خب دیگه این بحث دلاری، طوفان هیجان دلار شامل این هم شده دیگه. امروز اومده رو سطح حمایت اولش قرار گرفته، ولی خب صف فروش بوده، صف فروشش خیلی زیاد نیست، ولی بوده دیگه. در هر حال یه صف فروش 168 هزار تایی داشته امروز. سطح حمایت قوی ترش 2100 و یه سطح حمایتی هم رو 2280 داره. الان 2465 تومنه که خب احتمال میدیم رد کنه دیگه، مگر اینکه حالا شنبه اتفاق خاصی بیفته روی قیمت دلار و بازار برگرده که میتونه از همینجا برگرده، وگرنه میتونه تا اینجا بیاد پایین. و خب این گپ میتونه گپ خوبی برای خرید باشه دیگه. اگه میخواین خرید کنین تو این فاصله باز خریدتون رو انجام بدین، چون هر لحظه بعد احتمال داره برگرده. حالا در ایدئالترین حالتش اینه دیگه، ایدئالترین حالتش اینه که واقعا بیاد تا سطح حمایت قویه، تا 2100 بیاد و برگرده، ولی خب شاید هم نه دیگه، بیان مثلا تا رسید به اینجا، مثلا به 2200 رسید برگشت. دیگه اگه میخواییم واقعا ورود بکنید به این سهم، بعدا احتیاط کنید دیگه، یه جایی خرید کنید که خریدتون خوب و درست باشه انشالله. ممنونم که ویدیو رو میبینید، ممنونم که لایک میکنید، ممنونم کامنت میذارید و خیلی خیلی ممنونم که ویدیو رو با دوستان خودتون به اشتراک میگذارید و این کمک خیلی بزرگی به ما هستش در شبکه های اجتماعی. موفق و پیروز باشید تا برنامه بعدی. خدا نگهدار همه شما عزیزان باشه. خدا نگهدار.